پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرمایند اگر جوانی داره تو کوچه رد میشه تو بازار، یک زن زیبارویی جوان جلوش ظاهر شد، میخواست نگاه بکنه، ایمانشون رو وسوسه کرد، به وسواس افتاد، گناه داره نکن، گناه داره نکن، ظنون زیاد بود، یک دفعه چه یه فریادی زد، یا الله، به خاطر ترس از تو من چشمم پایین می‌اندازم، وگرنه خیلی زیباست. همینجور به خدا به همین راحتی صحبت میکنه، وگرنه هر جنونی میخواد نگاه بکنه، ولی به خاطر ترس از تو من چشممو بعدی که پیامبر به من داده و به امتش داده، به خاطر اون وعده و ترس از تو من چشممو پایین میندازم، وگرنه خودت میدونی که خیلی سخت چشم پایین انداختن، اونم برای یک جوان مجرد، اونم برای یک جوان مجرد بازاری که تو بازار سر و کار داره و کار میکنه. پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرمایند کسی اونجا یاد خدا بکنه دست بذاره رو دلش، گفته وعده خداست که شیرینی و حلاوت ایمان همون لحظه تو سینه‌اش بهش بچشونه، همونجا. نه اینکه دختره وقتی پشت ماشین یا دیوار افتاد میگه الان من نگاه نمی‌کنم، حالا خود رفته دیگه، حالا خودش رفته تو خانه، رفته تو دیوار، میگه حالا نگاه نمی‌کنم. میگه همونجا حلاوت ایمان و شیرینیش رو دلش میتونه احساس بکنه.